بله. اون وقت حالا بعد ادامه تحصیلات رو شما کجا دارید؟ یعنی دبستان و بعد دبیرستان حرفم تو همون لاهور بودین؟ بله همون لاهور بودیم و حالا نوبت رسید که ما از یک مدرسه مقدماتی که پرایمری سکول گفته می شود به یک دبیرستان ثبت نام کنیم و دبیرستان از کلاس ششم آغاز می شد. این مرحله بود که دانش آموزان از کلاس 6 حتی انگلیسی هم از کلاس 6 آغاز می شد و غیر انگلیسی به دانش آموزان یه اختیار داده می شد که آیا شما می خواهید فارسی، عربی و نقاشی از این سه مضمون یکی را انتخاب کنید. درست. و من هم خوشبختانه فارسی را هم انتخاب کردم. صحیح. و وارد دبیرستان کلاس ششم شدیم. این دبیرستان اسلامیا های سکول نامش بوده است و این نه فقط این دبیرستان، غیر این هم چند تا دبیرستان دیگر هم و 2 تا دانشکده اینها را انجمن حمایت اسلام که یک انجمنی بسیار فعال بوده اونها ساخته بودند. صحیح. البته اینها مدارس یا دانشکده های غیر انتفاعی بودن، فقط برای این بود که مردم ازش مستفید بشن. درسته. و پاکستان هم تازه به وجود آمده بود و نیاز بود که قومش باید باسواد باشه. من کلاس ششم را آغاز کردم و یواش یواش رسیدیم به درجه دهم. درست. که دیپلم میگفتیم. در کلاس دهم هنوز به کلاس نهم بودم من. صبح زود وقتی که آغاز مدرسه می شد، در اون حیات مدرسه که حیات بزرگی بوده و الان هم هست، هنوز هم اگر بشه من میرم اونجا نگاه میکنم که اینجا بوده. همه دانش آموزان را جمع میکردن و من خوشبختانه لحن خوبی داشتم و یکی از وظیفه بنده این بوده است که بعد از تلاوت قرآن حکیم ما نعت رسول پاک یا این هست که نظمی از علامه اقبال اونجا میخوندیم. صحیح. از نظمی که از علامه اقبال میخوندیم اون یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے. این در همه مدارس این یا این هست که یک دعایی از بچه بود که لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. دعایی هست از بچه. ترجمه این دوتا هم بفرمایید. بله. این دوتا یا رب دل مسلم کو، یا باری تعالی به دل مسلم وہ زندہ تمنا، اون آرزوی زنده به این عطا کنید جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے. اون آرزوی باشد که اون قلب را باید بتپاند
و یک روحی در اون ایجاد میکند. صحیح. و همونطور اون نظم دومی که دعایی از بچه هست و این دعا همونطور در بیشتر کتاب‌های دانش آموزان هم موجود هست و در اولین کتاب علامه محمد اقبال که بانگ درا بوده هست در اون هم موجود هست. لب पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी. این دعایی که بر لب من به عنوان تمنا میاد، زندگی شمع کی صورت و خدایا میری، که زندگی من مانند یک شمع باشد. چون از شمع ما میتونیم دیگران را هم بیافروزیم. نورافشانی دارد. نورافشانی دارد و دیگران جایی که تاریک است اون را روشن کنیم. این هم ابتداست. دعای قشنگی هم. بله. این ابتدای در مدرسه این کار میکردم. قرآن رو هم شما میخوندی؟ نه، قرآن کسی دیگر بود. من در کلاس نهم بودم و انجمن حمایت اسلام این یک جلسه خاصی داشت که 75مین سالش به نظر من بوده. درست. و این انجمن حمایت اسلام همون انجمنی هست که در هر سالگردش یا به مواقع خاصی علامه محمد اقبال وقتی که یا یک نظمی تازه اگر می نوشت می سرود می آمد اونجا و اونجا اون را می سرود. درست. و بعضی وقتا با لحن خوبی هم می سراید. من به من فرصتی خداوند متعال داد که اون جلسه‌ای که 75 ساله انجمن حمایت اسلام بوده است ما را انتخاب کردن برای نعتخوانی اونجا. بله. و اتفاقا اون زمان رئیس جمهور ما محمد ایوب خان بوده هست. پس محمد ایوب خان اون موقع صندلی ریاست نشسته بود و به من یک اختیاری دادن. اول گفتن که شما میتونی یک نظمی از علامه محمد اقبال بخونید. اون بوده یہ پیام دے گئی ہے مجھے بعد صبحگاہی کہ خودی کے عارفوں کا ہے مقام پادشاہی. بعد صبا به من پیامی رسونده است که اونهایی که عارفان خودی یک مسئله مهم از علامه محمد اقبال هست که خودی که عارفوں کا ہے مقام پادشاهی، اونهایی که با خودی به نفس خود آشنا هستن مقامشون پادشاهی است، مقامشون فقیری نیست. و البته من اونجا نعتی که من خوندم اون از امام محمد رضا بریلوی بوده است. وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہیں، یہ وہ شمع ہے کہ دھواں نہیں. اون راجب ستایش و مدحت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم هست که این اون شمعی هست که دود نداره، این همه نور دارد. اینو من خوب یادم هست که من کنم. پدر من لحنش خیلی خوب بوده هست و این هم ثناخوان رسول بوده است. حالا من نمیدانم که این چقدر سواد داشته یا نه، چون ولی کتاب‌هایی که به زبان پنجابی بوده است و کتاب‌های شعر بوده است. ما دو تا کتاب‌های معروف که داریم، یکی قصص المحسنین که این قصه حضرت یوسف علیه السلام و زلیخا هست و دوم یک داستان عشقی، البته معرفت هم دارد، اون هیر و رانجه هست. و این بابام
خوب نیکو میخواند اون اشعار را با لحن خوب و میگفت که من هر هفته وقتی که برمیگشتم به اون روستایی که بر مرز هند و پاکستان امروزه هست و شبها مردم منتظر من بودم که رشید بوت می آید و برای ما میخوند و گفت شبها میخوندم. بعد وقتی چون من تقریبا کلاس نهم بودم و بابا به من هم یاد داشت که چگونه شما بخونید. روز اولی که من پشت تریبیون آمدم و میخواستم نعت بخونم این پام می لرزید و بابام یک چیزی گفت شما وقتی که میای اینو بخونید شما چرا میترسی؟ گفتم این مردم خیلی نشستم. گفت مردم به شما چیزی نمیگن، شما حساب کنی که اینا سبوهای سفالی هستن که اونا را گذاشتید یعنی سراشون سبوی سفالی هستن، اینا مردم نیستن. و بعد از اون من خوب الحمدلله خوب میخوندم و من خوب یادم هست در لاهور ما یک اتباع عالیات هست از مخدوم علی حجویری که به عنوان داتا گنج بخش معروف هستند. یک صوفی بزرگی بوده هست و ایشون از حجویر، منطقه حجویر در شهر غزنی افغانستان هست، از اونجا مهاجرت کردن. اونجا هر پنجشنبه یک جلسه نعتخوانی برگزار می شد. درست. و اونجا اول بار وقتی که مرا برده بابام اونجا برد که بیا اینجا شما نعت بخوانی، من نعت خواندم اونجا، اونا خیلی پسندیدن. پنجشنبه دومی وقتی که رفتم گفتم شما صبر کنی. گفتن چرا؟ گفتن شما در آخر باید بخون. حالا منظورشون این بود که مردم میخواستن که این بچه بخواند و اونا میخوان گوشه نرن بشینن. همونطور میشد و اون نعتی که من الان هم یادم هست و خاصی پسندیده اون زمان مردم بوده هست. یہ دوتا بیتی از اون هست که ایسا تو سخی کوئی آیا نہ زمانے میں همچنین سخی در این دنیا نیامدد جو شان سخاوت ہے پنجتن کے گرانے میں اون شان سخاوتی که در خانواده پنجتن وجود دارد. گھر بار لٹا دینا، گھر خانه بار یعنی اون که سامان هر چیزی که اولاد هر چی دارن اون را قربان کردن، سر صدقه عطا کرنا و سر هم عطا کردن. مردم خیلی به من داد می دادن الحمدلله. بعد از اون یک روز بابام میبرد در یک جلسه و اون یک پیرخانه بوده است و اون پیرم با شخص باسواد بوده است، نام سید شریف حسین شاکر بود و اینها از پشاور می آمدن در لاهور. اونجا پیرخانه بود و در ماه یک بار اونجا اجتماع می شد. صحیح. و در سال یک بار که اجتماع بوده در اون قوالی و این همه چیزا خیلی تشریفات بوده است و وقتی که هر ماه من اونجا می رفتم بابام گفت که اینجا زبان فارسی باید بخونید. عجب. بله. چون پیشاوری ها اونجا زبان پیشاوری اونجا و اونا بیشتر ترجیح به زبان فارسی می دادن. گفتم خیلی خوب. من یک بیاز هنوزم پیش من است از بابام، در اون هم دیدم که یک غزلی بود به من داده شد و اون غزلی از عراقی بوده هست. گفت که اینو بخونید. من اون را خوندم.
صنما زهی کلندر سزدر به من نمایی که دراز دور دیدم ره و رسم پادشاهی. چند تا بیات ازش میگم همه که طویل هست. میگه به زمین چو سجده کردم ز زمین صدا برآمد که مرا خراب کردی تو به سجده ریایی. بعد راکی میگه به کمار خانه رفتم همه پاک باز دیدم چون به سومه رسیدم همه یافتم دغایی. در دیر چون زدم من ز درون ندا برآمد تو بیا بیا عراقی تو ز بندگان مایی. در این قبلا اون بیتی که من خواندم که به کمارخانه رفتم همه پاک باز دیدم، اون نوشته‌ای که به من دادن در اون نوشته بود به کمارخانه رفتم همه پاک باز دیدم چون به سوی می رسیدم همه یافتم دغایی. مردم هم میگفتم به به خوب است، در حالی که من اونو غلط میخوندم. اون سوی می نبوده سومه‌ای بوده. ولی حالا این وقتی بعد که بزرگ شدم و فارسی را خوندم رسما خوب بعد فهمیدم که اون هم که شنوندگان بودن اون هم چیزی نمیدونن. اینجوری هست. پدرم فارسی میدونست؟ نه تا حدی اون نه تو این چیزها. بله. اما بابا بزرگ من که پدر مادرم بوده هست این فارسی میدونه. اینا همشون درس خوانده بودن. پدر مادر من و اون یک ملا هم بوده هست. درسته. اون ملا بود و پیش امام هم بوده هست و مفسر هم بوده است، مفسر قرآن. این پدر بزرگ من نامش غلام حیدر بٹ بوده هست. صحیح. و روزی که من تولد شدم دایی بزرگ من حافظ قرآن بوده است. درست. و گفت که این پسر که به دنیا آمده است نامش غلام رسول باید نامیده شود. ولی دو تا دایی من دیگر که بودن اونا گفتن نه نامش باید مظفر علی باشد. اینا با هم تکرار شد، مناقشه شد. اون که حافظ قرآن بوده هست و من ازش قرآن هم خوندم، نامش حافظ خورشید احمد بوده است. اون گفت که این نام اهل تشیع هست، ما نباید این نام را بگذاریم. ولی اونا در اون محله زندگی میکردن، همه شیعان هستن. ولی گفتن نه بگذار من شیعه باشم، من نامش علی میگذارم، مظفر علی میگذارم. و خدا را شکر که بعد از من دو تا من برادر دیگر داشتم و اون هم یکی لیاقت علی و آخرش محمد علی نامش گذاشتیم. بله هر سه تا برادر. و اینا با هم گفتن که نه، اون گفت که شما شیعه میشی، گفت باشه من شیعه باشم ولی نامش باید با علی باید باشه. این هم روز تولد من اینجوری. و اون دو تا دایی من شاعر بودن، صاحب کتاب بودن. اون آخری که نام به من این نام داده هست اون یک کتابخانه بسیار بزرگی که مادر من نامش مهتاب بیگم بوده است، مهتاب بیگم. بله. و اون به نامش اون کتابخانه را کتابخانه مهتاب علوم گذاشت. کتابخانه بزرگی بوده است. در دهه 50 وقتی میخواستن ارزیابی کردن که قیمتش تقریبا 300,000 روپیه بیشتر است. عجب. ولی این در سن تقریبا 50
یه سکته ذهنی کرد و از فوت دنیا کرد. رفت. عجب، خدا رحمت. خانمش با برادر کوچکش ازدواج کرد. اون همه این چیزها را فروخت. عجب. اون کتاب هایی که فروخته در اون یک تفسیری دستنویس بابا بزرگ من غلام حیدر بود هنوز هم در لاهور در کتابخانه عمومی پنجاب پبلیک لایبرری محفوظ است. عجب. اونجا بخش قرآن من خودم رفتم و اونجا در ویترین نگاه کردم. نامکمل است، تقریبا سوره بقره تا بقره رسیده با دستش و تفسیری قرآن از مولوی غلام حیدر بٹ. این من چند بار بھی نام خانوادگی بٹ گفتم. این ما چون بابا بزرگم از کشمیر بوده هست و در کشمیر قبیله زیادی بودن. یکی از اون قبیله کشمیری ها بٹ هست. بٹ و این بٹ وقتی که تقسیم هند و پاکستان شد و مردم وارد اون مرز پاکستان می شدن، اونهایی که از خانواده بٹ بودن وقتی که اون نویسنده اون نوشت بت BUTT باید ب ه و ت این نوشته شود، ولی اون ها را حذف کرد و بت نوشت. منم وقتی که وارد ایران شدم و چند سال اونجا ماندم، همونطور که شما مستحضر هستی که در ایران بیشتر به دیگران با نام خانوادگیشون خطاب میکنن. مردم به من هم میگفتن آقای بت. این برای من یه چیزی عجیبی بوده که من چگونه یک بتی هستم که همراه میرم هر سال صحبت میکنم. بعد فکر کردم بهتر است که من به ازای نام خانوادگی بت من کشمیری بنویسم، کافی است. و بعد من همش در اسناد درسیمون هم همشون کشمیری نوشتم. البته بچه هم هنوز هم کشمیری می نویسن، ولی پدرم بت می نوشت و همه قبیله من که هستن دیگران خویشاوندان من همشون بت می نویسن. تنها من هستم که کشمیری می نویسم. وقت نفرمودید که در به اصطلاح دبیرستان که فرمودید زبان فارسی میخوندین، چه موادی رو درس میدادن؟ یعنی زبان فارسی که اونجا درس داده میشه چه چیزهایی بود؟ اون موقع زبان فارسی فقط برای 3 سال بوده است، بعد از اون تمام میشد. درست. بله. و این فقط کتاب های ابتدایی درس میدادن. اولین است که در هفته یک زنگ فارسی بوده هست و کتاب های ابتدایی درس دادن و ما هم خب یک الفبایی از این یاد گرفتیم. ولی بعد وقتی که من اینو دیپلم را گرفتم، خدا را شکر که من وارد دانشکده اسلامیه کالج شدم. درست. این اسلامیه های سکول بوده است. اون اسلامیه کالج هم از انجمن حمایت اسلام بوده است و تقریبا سال دوم بود اونجا وقتی که درس میخوند. قبل از این که من وارد این دانشکده بشوم، من بعد از دیپلم رفتم به یک دانشکده در لاهور هست که نامش میو سکول آف آرتس بوده است. میو یک لوردی بوده است از همون انگلیس ها، این به نام اوست و الان هم یک بیمارستان بزرگی در لاهور ما داریم به نام میو هاسپیتال هم هست. این مؤسسه یا اون دانشکده
فقط برای علوم نقاشی و مجسمه سازی و این چیزها است. درسته. بعدها این را یه نام نوی دادن و اون بود NCA National College of Arts که الان یکی از شاخش در اسلام آباد هم هست. بله. و در راولپنڈی هم NCA داریم و اصلش در لاهور هست. ولی وقتی که من رفتم بعد از دیپلم، وقتی رفتم اونجا که ثبت نام کنم، این دایی بزرگ من که حافظ قرآن بوده این آمد خونه ما و از مادرم پرسید که پسرت چه کار میکند حالا؟ اون گفت که لالا جان بهش میگفتن. لالا این پسر من رفته در یک دانشکده‌ای که اونجا نقاشی میکنن. گفت این که خیلی گناه هست، این عکس هایی که از مردم یا از حیوانات جانداران درسته باید روز قیامت به اونها جان داده، در اون روح کی وارد میکنه؟ این کار گناه هست. مادرم گفت بابا ول کنن، دایی شما حرام اعلام کرده، این کار حرام است. نام کردم. من در سال دوم بودم که یکی از پسر همون حافظ قرآن، این آقا در آلمان بوده است. این از آلمان میاد و گفت آقا شما این دانشکده را ول کن، من شما را همراه میبرم آلمان و شما اونجا درس بخونی. اصل نیتش چیزی دیگر بود، اون به پول نیاز داشته. بله. آقا از پدرم گفت که من 10,000 روپیه پول نیاز دارم، شما به من بدید، من پسر شما را هم اونجا میبرم و اونجا درس میخونه و هم کار میکند. حالا من از چیزا وارد نبودم. پدرم به اون پول داد 10,000 روپیه. اون 10,000 روپیه به عنوان تضمین میخواست بده به اداره گمرک، به گمرک بده، چون این یک ماشین بزرگی از آلمان وارد کرده. اون گفتن که شما 10,000 روپیه اینجا بسپارید، روزی که ماشین از اینجا برمیگرده اون پولو میدید. اون پول نیاز داشته. بله. خلاصه این ما پول دادیم و اون که ادهار بود، یه نوع وامی بوده است که به اون داده شده بود. این آقا به من اون دانشکده را ما ویل کردیم، من همراه ایشون شدم. این وقتی که به شهر کویته رسید خودش غایب شد. عجب. بله. یه چند تا دوستان همراه من بودن، به من پیام فرستاد که شما با اینها وارد ایران بشید. من میام ایران، تهران، شما را از اونجا میبرم. این روز بود که من وارد ایران شدم. بله.